гузоришҳои таҳлилӣ, гуногунии афкор, қаҳрамонҳо ва шаҳрикоршиносон. Иттилои воқеӣ ва муҳтамад дар барномаи дар маркази таваҷҷӯҳ. Салом алайкум. Фарзона Абдулқайс ҳастам бо шумо. برنامه مذکر با دستگیری اینستیتوت نیکوسی جان و صلح بریتانیا آماده شده است. دوامی چند دقیقه که در اختیار داریم درباره مهمترین مسئله روز صحبت خواهیم کرد. نیکوی خیش و تبولی در توجیکستان من کرده می شود. اصلاحات با کودکسی اولیه کشور که از جانب وکیلونی پارلمان پذیرفته شد، شروع از ماه ایول سال روان با حکم قانون می دارویند. اکنون شهروندان پیش از نیکو موظفند از معاینه طبی گذرند. این معاینه رایگان است. خدمات عقد نیکو حقوق ندارد که بدون پیشنهاد شهادتنامه طبی عقد نیکو را ثبت کند. تفصیلات بیشتر در گزارش ارزوی کریم از ولایت ختلان. مونیس کودکی 3 ساله از ناحیه باختری ولایت ختلان است که از مادر معیوب به دنیا آمد. وقتی پدرش آگاه شد که پسرش تبابت نمی شود، همسرش را طلاق داد. 3 فرزندش را پرتفته با مهاجرت رفت. مونیس خردسال نمی داند که معیوبی او پدر و مادرش را از هم جدا کرده است و در انتظار پدرش است تا آنها را به خانه خودشان ببرد. دادم دوست می دارم. دادم یاد کدم. ما خونه ببینده ایم. دادم را پرتوخته برفته. بده هم است که من ایسته. دادم یاد کدم زنگ نمی زنم. داده جون زنگ زنگ. داده جون مره نپدا. دخترانی شعبه آسیب شناسی بیمارخانه به نام بوری واحد و ولایت ختلان می گویند که سبب معیوبی مونیس در پیوند خیش و تباری داشتنی والدینش هست و امید به معالجه او نیست. به گفته دختران 80% این بیماران شفا می‌یابند، اما اگر سر وقت به دختر مراجعت کنند. مونیس را خیلی دیر به نزد دختر برده اند. از روزی که دختران گفتند که مونیس تا آخر عمر تبابت نمی شود، پدرش از مادرش جدا شد. معیوبی این کودک نه تنها پدر و مادر، بلکه مناسبت دوستانه دو خانواده که اپای و خواهر خدا بودند از میان برد. زیبا کریم و بیبی مونیس اندوهگین است، با اپای خود دیگر رابطه ندارد. خطی اپم قلا شیدم. بعد سیمی فرزندم خیلی شیدن جدا شده. بچه گفت تاید فرزند ناسالیم کردیم. جواب شده. و والدین برستم گفتن این آتش که بیست تبابت ناشمنده تبابت نکنیم. فرزند معذاب نتیم گفتن. خطی آچش. ما فکر کردیم که هم در اپ خوهریم جدا نشیم. ما نمی فهمیدیم تا این درجه ما میرسیم. اپگی خوهریمون ایبان را. یک سال میشه که دخترم خونم در اختیار سی بوده که برای فرزند شد. وکیلان پارلمان تاجیکستان ماهی انبر به کدکس اویله کشور تغییر و ایلاوه های را وارد کردند. موافق این اصلاحات اکنون نکاح های خش و تباری منع کرده می شود. برای به این قرار آمدن کارهای زیادی فهماندهی گذرانیده شده است. هنوز 3 سال قبل سعادت امیرشاه و سابق وکیل پارلمان برای اولین بار این مسئله را در پارلمان مورد بحث و بررسی قرار داد. 12 مارس 2012 با شروع مجلس نمایندگان مجلس اولی پیشنهاد شد که در نتیجه شروع با چنین خلاصه آمد که یک کمیسیون با نفوذ و با اشتراک خود من تأسیس کرد و همین بنابر سبب این قلابی کرونا است و شکستن این بسیار قین است. باید که مردم آگاه باشد و من فکر میکرم که قانون برای تازه کردن گنافوند ملت برای آزاده و سیبا و همه وقت خشبو بودن مردمی تاجیک بود. شکستن این قلاب بسیار لازمین است، چون که برای من همینقدر میسر گردید که در 2.5 سال فقط مبارزه برم با ملوها با اشتراکچو دین که چو اینها بازید این عقیده میبرمادم. کارشناسان امور تندرستی در ختلان معنی این گونه ازدواج ها را در تاجیکستان سری وقتی می دانند. حلیمه صادق و دختری سابقه دار و کارشناس عرصه بهداشتی در وادی بخش می گوید که در تاجیکستان در برابر دیگر کشورهای آسیای میانه نکاح های خش و تباری بیشتر مشاهده می شود که در نتیجه از آنها نسل ناسالم به دنیا می آید. البته ما تاجیکان آدم های قدیم ترین هستیم، لیکن اینها هم باید از موبایل رود چیزای قدیمه که همین کودک سالم در اویله پیدا شود. همین دولت سالم، اویله سالم، خش تباری یک چیزی هست که اگر یک خرخشه در اویله پیدا شد همون برادرها خواهرها ای هم جدو میشن. همین کودکوی نسالم اگر در وقت حوالد هم پیدا نشوند اویسته، بعد از اون یک ساله دو ساله شدن معلوم میگردد که همین در جگرش، در دلش، در گردش، در مهینش، در نرم سیستمش، همینو همش بقید گرفته میشه.
عزیز الله پیرخانوف یک مرد 60 ساله شهر قرغان تپه که 35 سال پیش با دختر تقایش ازدواج کرده است میگوید که فرزندان و نبرگان سالمی دارد. وقتی که با دختر تقایم ازدواج کردم در مورد خطر نکاح های خش و تباری صحبت نمی شود. از سال 80 35 سوشید زندگی میکنیم. دختری آقوم ها گرفتیم. مادرم ها اکش. فرزندم 9 تا تولد کردگی 6 بچه و 3 دختر تولد کردگی. همینو همش صاحب سلامت. یک تاش دختری قیسنگل من. دیگرش همش این نظر ما خیلی میگن درست نیست و خیلی کشه. خدا تعالی خودش میدونه. طبق آمار رسمی تنها در ختلان در نتیجه نکاح خش و تباری بیش از 1000 کودک معیوب به دنیا آمد. در عموم در تاجیکستان تا 1 ژانویه سال 2016 بیش از 30000 کودک معیوب به قید گرفته شده است که اکثریت از نیکوهای خش و تباری به دنیا آمده اند. آرزوی کریم، ولایت ختلان. سامیانی گیرامی، این بودن همه چیزی که میخواستیم امروز برایتان رسونیم. امیدواریم این وقت بیهوده نگذشت. برنامه مذکور با دستگیری اینستیتوت نیکوسی جنگ و صلح بریتانیا آماده شده است. و شما بودم من، فرزانه عبدالقیس. گزارش و دیگر مواد خواندنی ما را شما می توانید چون همیشگی در صفحه اینترنتی www.iwpr.net و www.kabar.asia و اینچنین صفحه ما در فیسبوک IWPR تاجیکستان دسترس نمایید. خیر، با می خواهیم در همین وقت روی همین موج و باز هم با شما درباره مهمترین مسئله روز صحبت خواهیم کرد.